بسم الله الرحمن الرحیم. درس بعدی ما در مورد از است که چطور میتونیم یک کستومر جدید ایجاد بکنیم. قبلا ما شما در مورد ازی که وندر چگونه ایجاد میشه و لیست وندرهای ما چطور به اکسل انتقال داده میشه یا لیست معاملات را که وندر اجرا کرده چطور به اکسل انتقال داده میشه و لیستی که در اکسل ترتیب کردیم به اینجا چطور آورده میشه هم صحبت کردیم. امروز در مورد ازی که یک کستومر را چگونه ایجاد کنیم ما شما صحبت میکنیم. کستومر را از این طریق هم میتونین که شما ایجاد کنین، از این طریق هم میتونین یک کستومر ایجاد کنین و از طریق مینو هم کستومر سنتر. وقتی که ما در قسمت کستومر میاییم اینجا مثل وندر ولی یک آپشن نیست، دو آپشن برای ما میده. فعلا میخوایم صرف بالای نیو کستومر ما شما کار بکنیم. نام کستومر خود میگیم که یکی هست. نام کستومر ما هست کامران. اوپنینگ بلنس نداره. این کمپانی داره به نام کامران و انبراز. .ltd. کانتکت ما هست خود احمد کامران. فون نمبر اینا هم هست. از اینجا یک فون نمبر اساین میکنیم. فکس نمبرش هم به این شکل یک فکس نمبر برشون اساین میکنیم. از این قسمت الٹرنیتیو فون نمبر هم از این قسمت برشون میدیم. الٹرنیتیو کانتکت ما هست برادر ازی و ایمیل خود ازی هست کامران @gmail.com و دیگه مسائل نداره. خب آدرسش این آدرس دیجا به خاطر ازی مهم است که اگر ما با وندر خود کدام معامله اجرا میکنیم یعنی سر اینا بعض اجناس به فروش میرسانیم پس آدرس از اینا باید بر ما معلوم باشه. به می خاطر نوشته میکنیم ای که است در چوک مخابرات است. استیت یا پروینس شام از جلال آباد. پوستال نمبرش 22000. کنتری اوریجن افغانستان. نوتش هم چیز نوشته نمیکنیم. شما وقتی که اجناس بر اینا رایی میکنین او به کجا مواصلت کنن. بعض افراد هستن دفترشان در یک جای هستن گدامشان در جای دیگه، به این خاطر اجناس به گدام رایی میکنه و انوایس به دفترشان ولی از اینا اردوش در یک جای هست. به این خاطر برشان میگیم که کاپی تو شپ آدرس. خب میگه به می شکل کاپیش کنیم درست است. آدرس نیمش چی باشه؟ میگیم شپ تو وان یا یوازش نوشته میکنیم ستاک هاوز. با ستاک هاوزشان رایی میکنیم یا امیر ادیت میکنیم، ادیت میگیم برش و ایواز از این نوشته میکنیم مین آفیس و ایره اوکی میکنیم. از این طریق تانستین ادیت کردن یاد بگیرین. اد نیو میگیم یک آدرس برشان ایجاد میکنیم اوکی میگیم میره شپ تو وان شد. چون می شپ تو وان درست نیست دیلیتش میکنیم و اینجا میگیم دیلیت او دیلیت میشه ایوازش مین آفیس میاریم. هم از این طریق هم اد نیو گفته میتونیم و هم از این طریق اد نیو گفته میتونیم. هر آدرسی که در اینجا موجود باشه اگر شما دیفالت چک باکس آن بانین به این معنی که
به صورت دفالت تمام چیزها به اینمی آدرس رای کرده میشه. ادیشنال انفارمیشن از این تایپ از این چیست؟ تایپ از این را نوشته میکنیم که آیا ای از بخش ادورتایزینگ است، ای کستومر رفرال است، ریتیل است یا هول است. باش میگیم که این نفر از جلال آباد است. اینجا تایپ جدید اد میکنیم به نام جلال آباد و این هم اوکی میگیم. اگر شما باز تایپ هایتان قسمی هسته که مثلا کشورها را هم در بر میگیره، نوشته میتونین که افغانستان ای را هم اوکی بکنین و اینجا بیاین برش بگیرین که جلال آباد یا افغانستان، یا میتونین جلال آباد از سب آیتم آف افغانستان بگیرین. جلال آباد ای که ما را از اینجا از کجا ایدیت کرده بتانیم باز قسمت لیستی را میخوانیم. سب آیتم آف افغانستان و اوکی. این افغانستان جلال آباد شد برتان. درست است؟ ترم ما کتی یادم ترست که میگیم 1% در ظرف در روز باید برشان مفاد بتیم. رپرزنتیتیو یا رپ، اگر کمپانی ما در 3-4 جای دکان داره، یعنی نمایندگی خود داره و یک نمایندگی ما در جلال آباد هست، پس میتونیم اینجا برش نوشته کنیم که میتونه یادم از جلال آباد مال به دست بیاره، چون ما از یک جای تولیدات داریم به خاطر ایره خالی میمانیم. preferred send method، به یادم ما انوایس ها را از چه طریق ارائه میکنیم؟ آیا ایمیل است، میل است یا نن؟ میگیم از طریق میل است برای اینا اینترنت. در قسمت سیل تکس انفارمیشن، آیا بالای یادم شما تکس وضع میکنین یا نمیکنیم؟ میگیم بله تکس بالاش وضع میشه، اگر نمیشد باز نن تکس برش میگرفتیم، پس بالای یادم هم تکس وضع میکنیم. تکس آیتم چی است؟ فعلا چون دیگه تکس آیتم نداریم، ای اوت آف استیت هسته، ولی یک دانه ایجاد میکنیم. اد نیو برش میگیم، از طریق نیو آیتم و سیل تکس انتخاب میکنیم، میگیم بالای اینا 11% یا 12% تکس هست. نام امی سیل تکس خود 12% میمانیم. دسکریپشنش هم اگر چیزی دلتان شد اضافه نوشته بکنین. در قسمت فیصدیش هم نوشته میکنیم 12 و تکس اجنسی را برش اساین میکنیم به نام کی؟ گاوت تکس اجنسی و ایره میگیم اوکی. به این معنا که ما یک نوع تکس آیتم دیگر علاوه کردیم. ریسیل نمبر به این معنا که اگر ما به این کمپانی اجازه دادیم که اموال ما را اینا به فروش برسانه، پس باید یک ریسیل نمبر یا یک لایسنس نمبر برشان ایشو کنیم. ما کستوم فیلدز نمبر میخوایم یک کستوم فیلد بتون بر اینا، برش میگیم که هوم نمبر، هوم موبایل، پس میگیم که ایره برای کستومر را ترتیب بسازه. اوکی میکنیم، این هم اوکی میگیم، هوم نمبرشون هم از این طریق برشون میتیم. پیمنت انفارمیشن، اکاونت نمبر داره یادم؟ بله اکاونت نمبر داره. کردیت لیمیتشون چقدر است؟ ما را میگه که تا 500,000 برامون قرضه میده. پریفرد پیمنت متد، بهتر کدام طریقه را اینا میدانن که از او طریق بر ما پول بتن؟ اینا میگن ما اکثرا از طریق چک براتون پول میدیم. درست است؟ اگر باز از طریق کردیت کارت میخواست، مثلا امریکن اکسپرس یا دیسکاور یا مستر کارت کابل بانک و ویزا بانک الفلا و دیبیت کارت فلانی و گفت کارت دیگهش، باز اینیا را مجبور است خانه پوری بکنیم. فعلا اینا میخوان از طریق چک با ما معامله اجرا بکنن. این قسمت جاب انفارمیشن، باز از طریق نیو که جاب میزنین، اد جاب، از این طریق ما شما انشالله خانه پوری میکنیم. فعلا امیره باش میگیم اوکی. ببینین اینجا یک دانه کستومر به نام کامران به نزد شما علاوه شد.
ای که یک کستومر دیگر هم ایجاد کنم. کستومر دیگه ما باید کی باشه؟ میگیم کستومر دیگه ما باشه میگیم کستومر دیگه ما باشه به نام جاوید. اوپنینگ بلنس از این آدم ما قرضدار هستیم به اندازه 34,000. با کدام تاریخ؟ تاریخ 7. کمپانی نداره، این آدم مستر است. بین یک تا مثال در کمپانی خود داشته باشیم. مس سمینه بگذاریم این رو تبدیل کنم. مس چه بگذاریم امی درست است دیگه. سمینه ام جاوید. بله و کانتکت ما سمینه ام جاوید شد. فون نمبر ازی است، یک فون نمبر دلخواه، فکس نمبرشان هم دلخواه، الترنیتیو فونش هم دلخواه. الترنیتیو ازی باشه یاسین، یاسمین. دوست دختر ازی است. ایمیل ازی را میتین سمینه at gmail.com. خب آدرس خودش ایدیت میکنیم. شهرشان است خیرآباد. استیت اینا است پشاور. زپ یا پوستال نمبرش 25,000. کنتری پاکستان. و آدم ایمو هم چیز نداره. اوکی شب تو بله بین میاین جای ما ایره روی میکنیم. خیر یک دفعه بازم همی آدرس شما درشون نوشته میکنیم. پروینس پشاور. پوستال نمبرشون هم 25,000. و اوکی راستی ایره ایدیت میخوایم بکنیم، پس ایره ایدیت میگیم. شیپتونی ایره نوشته میکنیم که هاوز بخانی اینا ما تمام ادنا سرایی میکنیم. و اوکی میم در ادیشنال انفارمیشن تایپ اینا هستن یک تایپ جدید میتیم به نام پشاور. اوکی میره و ترم جدید هم داریم با اینا. یک ترم جدید است نوشته میشه نام ترم نت 5. این ده 5 روز باید پول ما رو بتن. خب 4 روز شد، یک روز تخفیف میدیم 5. net due in 5 days. discount percentage بر اینا دیسکاونت نیست، ده هیچ روزی. اوکی میگیم net 5. representative نداریم. به میتود روان کردن خط و ارتباط ما میل است. تکس کودش چی است؟ اگر نان تکسیبل باشه میگیم نه تکسیبل است ولی out of state، یعنی بالای اینا تکس وضع نمیشه، اگزامت هستن یا معاف هستن، به خاطر که مال ما میره پاکستان بازوجه ازشون تکس میگیرن. هوم موبایل نمبرشان هم یعنی نمبر موبایل هومشان است. میمونه موضوع پرایس لول. این پرایس لول انشالله وقتی که در لیست رسیدیم باز ما شما کار میکنیم و بالایش صحبت میکنیم. دیفاین فیلد اکاونت نمبرشان اینی چیز است. کردیت لیمیت که برای اینا داریم هم از 40,000 زیاد نیست. پریفرد
میگه از طریق کش با ما معامله میکنه، پول نقد رایی میکنه اینا و این هم میگیم اوکی. خب این بود طریقه علاقه کردن یک مشتری. درس امروزی ما را به می قسمت به پایان میرسانیم. درس بعدی ما انشاءالله در مورد ازی است که چطور بتانیم یک کستومر خود ادیت کنیم، چطور بتانیم یک کستومر برشان اسمشان تغییر بدیم، معلوماتشان به برنامه اکسل انتقال بدیم و غیره مسائل.